سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای ویدیو لذت ببرید. به معروفترین و زیباترین بازار سنتی تهران اومدم که در شمال تهران و منطقه تجریش قرار داره. بازار تجریش برای خیلی از افراد خاطر انگیزه و قدم زدن در اون واقعا دلچسبه. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید و اگه به این سبک ویدیوها علاقه دارید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا در سفرهای بعدی همراه من باشید.
هوای سرد بهاری دوستان عزیزم، خیلی ممنون که در این سفر همراه من بودید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید و مثل همیشه در سفرها همراه من باشید.